वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा اینا چیان؟ منظورم اینه که شما لباستون رو عوض کردین؟ آره چرا؟ مشکلی هست؟ نه خیر مشکلی نیست، فقط من میخواستم که شما رو تو لباس عروس ببینم. بیلو تو خیلی خوب میدونی که من این ازدواج رو به خاطر به جا آوردن خواسته‌های تو نکردم. پس چرا این کارو کردین؟ به خاطر آبرو و غرور شکستم این کارو کردم. اصلا منظورتون رو نفهمیدم. نیازی هم نیست که بفهمی. مامان رفته خوابیده، تو هم برو. بله؟ آره؟ تو چی فکر کردی؟ که میتونی تو این اتاق باشی؟ این فکر رو از سرت بیرون کن و از اینجا برو. زود باش برو. ولی من کجا برم؟ تو اتاق مهمون. دیگه کجا؟ و در ضمن حال مامانم خیلی خوب نیست. سعی کن جلوی اون دهنتو کمتر باز کنی. من میدونم که چرا با من ازدواج کردی. بیشتر از نیازت پول به دست میاری. حالا هم از اینجا برو. میخوام بخوابم. برو. من به این فکر میکنم که فردا این موقع تو پیش منی. تمنا تو توی لباس عروس چقدر زیبا به نظر برسی. چرا اینجوری نگاه میکنی؟ دارم تلاش میکنم که باور کنم. باور به چی؟ به این که تو برای همیشه داری مال من میشی. گاهی دلم میخواد یکی باشه که فقط بتونم غمامو بهش بگم. من خیلی تنها. من بهتون گوش میدم. همیشه. تو به خاطر خانواده من کاری کردی که من نمیتونم این لطفتو جبران کنم. شما چرا این حرفو میزنی؟ من برای هیچ کس لطفی نکردم. این وظیفه‌م بود. الو. تو بازم به هم زنگ زدی؟ من که بهت گفتم دیگه با اون هیچ ارتباطی ندارم، فهمیدی؟ این چطور ممکنه؟ برادرزادت به خاطر زخمی شد. اون چطور میتونه ولش کنه؟ ببین اگه به من اعتماد نداری پس برو مجله ها و روزنامه ها رو بخون. دقیقاً تو روز عروسیشون همه چی بینشون تموم شد و رفت. از کجاست؟ من از کجا باید بدونم؟ تو داری دروغ میگی. تو میدونی که اون آدما کجان. من چه نیازی دارم به دروغ بگم آخه؟ ببین گوش بده، دیگه به من زنگ نمیزنی. چی شده مامان؟ کی بود؟ هیچکی نبود. تو بگو عزیزم، حالت الان چطوره؟ چطور باید باشم؟ خوبم. اینی تو چرا دوباره بر نمیگردی به دانشگاه؟ حوصله‌شو ندارم مامان. اینی
دخترم با خودت چی کار میکنی آخه؟ وقتی محیطو عوض نکنی چطور میخواد حالت خوب بشه؟ باشه بی خیال، من میرم برات یه آب میوه توت فرنگی درست کنم ها؟ بعدش میریم با همدیگه یه فیلم خوب میبینیم. دختر خوب من. الان برمیگردم اینجا بمون عزیزم. اکرم؟ بله بفرمایید. آقا بیلو رو صدا بزن و بهش بگو که مامان باباش اومده. اینم بگو تو خونه کدوم اتاق خالیه، ما وسایلمون رو بذاریم. بله؟ شمیم تو داری چی کار میکنی؟ حداقل بذار بیلو بیاد. فرح آب میوه شما این وقت صبح اینجا؟ با این چمدونا؟ آره دخترم، من فکر کردم تو این همه مشهوری مقام داری، اگه بخوای ما رو معرفی کنی خجالت نکشی. واسه همین از امروز اومدیم پیش شما. آخه تو به کسی نمیتونی بگی که ما توی محله کوچیک زندگی میکنیم، مگه نه؟ این ممکن نیست. صبح بخیر بچه ها. صبح بخیر. خیلی خوشمزه است. به به مامان شما بیاین ببین چه نون خوشمزه ای درست کرده. خیلی با اشتها دارین صبحونه میخورین. خیر باشه. چه نون خوبیه. با سیب زمینی. خیلی خوشمزه است. من که به اکرم نگفته بودم درست کنه. اینو کرم نه، حسنا درست کرده. کی به اون اجازه داده که وارد آشپزخونه بشه ها؟ عمه حالا این کجاش بده؟ بله دیگه، تو که بدیه، اون اصلا به چشمت نمیاد. واقعا باورم نمیشه. به هر حال من میخوام یه حرف خیلی مهمی باهات بزنم. بله بگی. چه حرفیه؟ من بازیگر زن هر دو فیلم جدید رو عوض کردم. هرچند که تصمیم نهایی با تو هستش، ولی شاید تو ممکنه ندونی، ولی تمنا ازدواج کرده. واسه همین اون نمیتونه به کارش درست ادامه بده. این چه شده آخه؟ چی؟ چی داری میگی؟ من همون چیزی رو میگم که شما میشنوین. شما نمیتونین اینجا بمونین. بیلو! های بیلو! چرا سر و صدا رو انداختین؟ اینجا خونه منه، نه خونه پسرتون. و من دوست ندارم کسی اینجا صداشو بلند کنه. مامان پسرم، میبینی زنه چطور داره به ما بی حرمتی و بی ادبی میکنه؟ مگه چی شده مامان؟ حالا ببین، تو تنها پسرمونی. وقتی تو اینجایی پس ما هم باید اینجا زندگی کنیم، نه؟ اما این میگه ما نمیتونیم اینجا زندگی کنیم. چرا اینجوری نگاه میکنی؟ من نمیتونم بذارم اینجا بمونه. تمنا اینا پدر و مادر منن، چرا باید بدون من زندگی کنن؟ خب این تصمیمو باید قبل ازدواج کردن میگرفتی. من نمیتونم بذارم اینجا بمونه. و اگه هم تو هم ناراحت میشی میتونی خودت همراهیشون بری. هر کیو میبینی سرشون پایین میندازه و میاد. چه کار میکنی مامان؟ چرا میخوای زندگیمو خراب کنی؟
تو داری چی میگی؟ خب راست میگم دیگه. ببین الان تمنا جون عصبانی شد و رفت. حالا چطوری راضیش کنم؟ اون خیلی لجبازه. خجالت بکش بیلو، خجالت بکش. به جای اینکه به زنت بفهمونی داری مامانتو سرزنش میکنی؟ ما هم نمیخوایم اینجا بمونیم، تو خونه ای که به بزرگترها احترام نمیذارن. بریم شمیم، بیا از اینجا بریم. تو کار خوبی نمی کنی بیلو. دل مامانتو شکستی. حالا برو پیش زنت. برو. ما نمیخوایم اینجا بمونیم. خیلی بهمون بی احترامی کردن. شما خیلی خوب میدونین اون چه شده. این چه طرز حرف زدن با من هست ها؟ مامان شما میدونین وقتی اسم تمنا رو جلوش بیارین چی میشه. تو این چند وقته نه شرکت رفته نه کار کرده. منظورم خب واسه همینه که ازش میپرسم. مامان شما باید خوشحال باشین که اون با تمنا ازدواج کرده. من با اون هیچ کاری ندارم، ولی با تو دارم. من از این دفاع کردنات خوشم نمیاد. اکرم، آب میوه منو بردار بیار. این چه صبونه مزخرفیه. میدونین که من از این چیزا نمیخورم. بله، نگران نباشین، من میام ملاقاتتون. ما روبرو میشینیم و حرف میزنیم. بله حتما، باشه. خداحافظ. کاری داشتی؟ نه خیر خانم، نه. خانوادت رفتن؟ آره. میدونی تمنا جون، مامان خیلی گریه میکرد. اون همیشه کنار من بوده دیگه. خب من از اول بهت گفته بودم این همون شرایطیه که ما ازدواج میکنیم. اما اگه تو تحملشو نداری پس میتونی بری. اما اگر نداریم، اینجا خونه منه و اینجا کسایی زندگی میکنن که من میخوام. و به علاوه این که خانواده تو مسئولیت من نیستن. شما دارین جایی میرین؟ منظورم اینه آره. که و بشنو، مواظب مامان باش. اون نباید به هیچ وجه اذیت بشه، فهمیدی؟ چشم. من دیر میام. من میدونم که شما چقدر ناراحتین. میدونی آدم ها گاهی اوقات واقعا میبازن. اون آدمی که از اول شکسته باشه
دیگه براش فرقی نداره که فرد مقابلش چقدر اونو اذیت میکنه. من با این که میدونستم بازم بین شما و تمنا قرار گرفتم. نه حسنا، هر کسی هر فکری کنه به همون میرسه. دیگه برام مهم نیست، تو خودتو مقصر ندون. راستی یه چیزی بپرسم؟ شما هیچ وقت تمنا رو فراموش نمی کنین نه؟ من هیچ وقت بهت دروغ نمیگم. بعضی زخما هیچ وقت خوب نمیشن. هیچ وقت. آدم ها فقط تلاش میکنن که اونو بتونن پنهون نگه دارن. مینا با بیلو ازدواج کرده؟ اما چرا؟ حسنا، تو خیلی علاقه داری کارای خونه رو انجام بدی نه؟ من آشپز رو اخراج کردم. از فردا تو برای همه غذا درست میکنی. به کارای خودت هم برس. در ضمن تو دوست نداری نون مفت بخوری مگه نه؟ به علاوه نیازی نیست دورو برای دخترم هم بچرخی. اینکه یکی رو برای خودت هم درد پیدا کنی و از چشم من دور باشی، این یه اشتباه خیلی بزرگه. من به همدردی نیاز ندارم. شما چرا نمیرین به دخترتون برسین؟ به به، کم کم داری زبون درازی هم میکنی. اوه، دورو برای علی میچرخی و براش صبونه درست میکنی. الان فکر میکنی که واقعا همسرش شدی؟ آره؟ اما بذار یه چیزی رو بهت بگم. واسه پسر پولداری مثل علی تو مثل یه گزینه‌ای هستی که براش اهمیتی نداری. فقط گاهی اوقات تو زندگیش بهت نیاز داره و میتونه ازت. پس به یاد داشته باشینو که تو گزینه‌اش هستی نه اولویتش. اگه با انجام این کارا تو خیالت فکر میکنی که به عنوان همسرش تو رو قبول میکنه، باید بگم حسنا جون برات سوء تفاهم خیلی خیلی بزرگی پیش اومده. اگه این سوء تفاهم منه، پس شما چرا اینقدر بهش اهمیت میدین؟ حالا گریه کردن چه فایده ای داره؟ چیه گریه هم نکنم؟ هی. الان باید همه عمرت گریه کنی. وقتی من بهت میگفتم اینقدر اصرار نکن ولی هیچ کس به من گوش نمیداد، نه؟ آره،
آره همه تقصیرها رو گردن من بنداز. پسر بیچارم نمیدونم تو چه حالیه. چرا؟ پسرت که پیش جلاد زندگی نمیکنه. بابا اون کنار زنش توی خونه بزرگ زندگی میکنه. فقط تو اون خونه برای من و تو جایی نیست. من که از همون اول بهت گفتم اونجا نمیرم. اما تو نه به فکر آبروی خودت هستی و نه به فکر آبروی من. اون پسرت مثل یه گربه مظلوم اونجا وایساده بود و از این میترسید که نکنه مینه در کنار با اون رو هم از خونه بیرون بندازه. من همیشه بهت میگفتم وقتی مرد خودش کار میکنه و پول میاره تو خونه، خدا هم به پولش برکت میده. هر چقدرم اون پول کم باشه. مشکل تو چیه؟ چرا هر بار بهم زنگ میزنی و اذیتم میکنی؟ چی میخوای ازم؟ به پلیس گزارش بدم؟ تو نمیتونی گزارش منو به پلیس بدی، چون خودت خوب میدونی اگه من گیر بیفتم تو هم حتما گیر میافتی. تو داری تهدیدم میکنی؟ اگه حرفم کجاش دروغه؟ اون مواد رو تو گذاشتی، بعد برادرزاده تو بازداشتگاه فرستادی. آره من علی رو بازداشتگاه فرستادم. خب که چی؟ تو هیچ وقت نمیتونی ثابتش کنی. اگه تلاشتو کردی که کاری بکنی باید بهت بگم که من تو رو قاطی پرونده میکنم. پول قدرت خیلی زیادی داره. منم خیلی پول دارم. تو فقط به من آدرس مینا رو بده، من با هیچ دعوایی ندارم. من نمیدونم کجاست. چرا نمیفهمی؟ پس درسته، من بیرون خونت وایسادم. الان میام اون برادرزاده تو میبینم. ها؟ بیرون خونه من وایسادی؟ لطفاً برو از اینجا فوراً. من الان نمیتونم ببینمت. خدایی من. باشه ببین من فردا میام دیدنت. لطفاً از اینجا برو قبل از اینکه علی تو رو ببینه. فهمیدی؟ برو از اینجا. نگهبان. الو مامان. ایلو پسرم تو چطوری عزیزم؟ من خوبم. داری گریه میکنی؟ گریه نکنم پس چیکار کنم؟ ندیدی مینا چقدر ما رو تحقیر کرد. واسه همین روزا من زحمت تو کشیدم بزرگت کردم. مامان خودت باید متوجه باشی دیگه. اون اصلا به حرفم گوش نمیده. پس ولش کن، اونو طلاق بده. من عروس پولدار نمیخوام. مامان این چه حرفیه که میزنی؟ تو نگران نباش، تقدیر یه فرصتی به این پسرت داده که من این فرصت رو از دست نمیدم. چطوری از دستش نمیدی؟ بیلو من دیدم که چطور جلوی اون زنت زبونت بند اومده بود. مامان تو به پسرت اعتماد نداری؟ حالا دیگه لطفاً گریه نکن. بیلوی عزیزم، بیلو به دیدنم بیا. من بدون تو خیلی ناراحتم. مامان یه روز دیگه میام پیشت، قول میدم.
مامان جان، من دیگه میرم. یه کار خیلی مهمی یادم اومده. من بعداً باهات حرف میزنم. خداحافظ. الو بیلو. ای شمیم، تو چی کار کردی؟ خودت کاری کردی پسرتو از دست بدی. داداش شما؟ بفرمایین. شما اینجا چی کار میکنی؟ من دنبالت میگشتم و به اینجا رسیدم. شما حتما از فوت دایی خبردار شدین. آره وقتی شنیدم خیلی ناراحت شدم. چی شده عمه؟ چرا من آوردین اینجا؟ اونجا رو خوب ببین. اونو میشناسی مگه نه؟ کجا میری علی؟ این کیه اینجا؟ با حسنا چی کار داره؟ تو شاید با دقت ندیدی. اونجا رو ببین. خیلی آشنای قدیمی به نظر میاد نه؟ خیلی بد شد. تو اینجا چه کار میکنی؟ داداش اینجا خونه شوهرمه. خونه شوهرته؟ حسنا تو ازدواج کردی؟ با کی ازدواج کردی آخه؟ اون خونه است. شما بیاین من معرفیتون میکنم. نه این چطور ممکنه آخه؟ خونه خواهرم اولین بار اومدم، نمیتونم دست خالی بیام تو که. حالا یه روز دیگه میام باشه؟ باشه هر جور خودتون صلاح خب پس فعلا من میرم. جلوی در که داداش بود، اما اون کی بود که عمه باش حرف میزد؟ نکنه اون داداشه؟ نه داداش که اومده بود تسلیت بگه. پس کی ممکنه باشه؟ تو با من در میافتی آره؟ حالا میبینیم علی باها چی کار میکنه. این رویای همسر شدنشو باید به گور ببری. He's a tough customer, is Safraz, so he must be really hurting. Sounded sweet.
بیلو رو ببینم داره چی کار میکنه. آها، پس داری خوش میگذرونی. خاموش شد دیگه. لعنتی خاموش شد دیگه. خاموش شد دیگه. جانم تمنا جان. داری چی کار میکنی؟ هیچی، برای عمه شیر گرم بردم بخوره. الانم بیرون اومدم که داروی عمه رو بگیرم. آها، پس دروغ گفتنم شروع کردی. نه عزیز دلم، من که دروغ بلد نیستم. به تو که اصلا دروغ نمیگم. بیلو، من دارم میبینم که از یه ساعت جلوی تلویزیون نشستی و انگور میخوری. شما میتونین منو ببینین؟ احمق، جلو روتون دوربینو ببین. و اینو به یاد داشته باش که من همیشه حواسم بهت هست. حالا برو مواظب مامان باش. من نباید شکایتی بشنوم، فهمیدی؟ چشم. احمق. ای بیلو، بیلو، تو که واسه این کارا اینجا نیومده بودی. تمنا تو رو خدمتکارش میدونه. یک کاری کن وگرنه تو هیچ وقت به رویاهات نمیرسی. یک کاری کن. خانم کی رو صدا زده بود؟ ممکنه داداش باشه؟ نه، داداش که اومده بود به خاطر دایی تسلیت بگه، اما جلوی در جز داداش کسی نبود. شاید اون آدم داداش رو دیده و رفته باشه. آره. حسنا، مشغول که نیستی؟ نه، بشین. من فکر کردم بیام و باهات حرف بزنم. برنامه بریزیم بریم خرید. فردا میری؟ اون که درسته، اما تو از مادرت پرسیدی؟ شاید اون دوست نداشته باشه. من میدونم که رفتار مامانم باهات خوب نیست، ولی من شکایتی ندارم. میدونم تو خیلی خوبی حسنا. علی خیلی خوشبخته که همسری مثل تو نصیبش شده. خودت خوبی. وقتی آدم خودش خوب باشه همه رو خوب میبینه. راستی این علی کجاست؟ نمیدونم، حتما بیرونه. حسنا، من نباید اینو بگم، اما با عنوان یه دوست میخوام بهت بگم. به نظر من تو باید بیشتر با علی وقت بگذرونی. اون بهت نیاز داره. میدونم، ولی میخوام به این رابطه یه خورده زمان بدم. چای میخوری؟ به چی داری فکر میکنی؟ من خودم هم نگرانم راستش. راستی تو اون آدم رو میشناسی؟ اون کی بود؟
میگم اگه اون آشنای حسنا بود باید میآوردش داخل، مگه نه؟ باید با ما آشناش میکرد. عمه این همون آدمیه که تمنا رو دزدید و به هم شلیک کرد. داری چی میگی علی؟ تو مطمئنی آره؟ نه حتما برای سوء تفاهم شده مگه نه؟ من اون آدمو هیچ وقت فراموش نمی‌کنم عمه جان. پس تو منظورت اینه که شاید فهمیده باشه. هیچی نمیفهمم. بی خیال علی، از این چیزا که مشخصه هر کاری که با تو تمنا شده خود حسنا توش دست داشته. वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा यार